سلام برابر، چطوری؟ من از خیلی خوش اومدید به یه ویدیو جدید دیگه از کانال خودتون. امیدوارم که سلامت باشید و جیبتون پر از پول باشه. امروز اومدیم با یه آموزش خفن دیگه، آموزش به دست آوردن کلی لایک، اونم توی چند دقیقه رو بهتون آموزش بدیم دیگه. دوستان ممنون میشم قبل از شروع این ویدیو رو لایک کنید و چنل منو سابسکرایب کنید تا ما به آرزوهامون برسیم و برای شما ویدیوهای جالبتر و باحالتری درست کنیم. بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیو. لیتس گو. خب دوستان، شما تو قدم اول باید بخش کرافتلند رو بزنید. کرافتلند یکم صبر میکنید تا بیاد. نیتمونم که ریده. خب داره میاد. روی این قسمت بالا رو میزنید، این قسمت رو اولین قسمت، بعد این قسمت رو میزنید و میایید پایینتر. میایید اینجا لایکس 9999 مثبت است، اون هست یه مپ لایکه. میایید پایین، فکر کنم باشه، نه نیست. روش میزنید و این مپ رو استارت میکنید. مپ 30 نفره هم هست که در کل میتونید 30 لایک به دست بیارید. من اول لایک های اکانت نوبی خودمون بهتون نشون بدم. کلن 462 تا لایک داره این اکانتمون. صبر میکنیم تا مچ استارت بشه. 13 نفر، 14 نفر، 15، 16. دوستان این ویدیو رو به شدت لایک کنید و حتما کامنت هم بذارید تا از ویدیو ما حمایت بشه. ما به خیلی از حمایتتون نیاز داریم. برو بچه صبر کنید تا مپ استارت بشه. 26 نفر، 30، 27، 28، 29. بریم برای ادامه ویدیو. 97% از کاربرانی که این مپ رو استفاده کردن راضی بودند. اینجا نوشته کلا مپم 1 دقیقه است دیگه، یعنی شما کلا میتونید توی 1 دقیقه تقریبا حد اکثر تا 30 لایک به دست بیارید. یعنی اگر شما 30 بار این مپ رو استارت کنید 3 تا 9 تا میشه، تقریبا 1000 لایک میتونید به دست بیارید توی نیم ساعت. خب دوستان، فقط اینجا گزینه لایک رو میزنید، میرید بعدی لایک، بعدی. اینجا خودش هم گفته لایک رو بزنید و بعدی لایک بزنید، بعدی لایک بزنید. همین جوری ادامه میدید تا بازی من یکم خودم تون میزنم تا لایک های بیشتر به دست بیارم. بقیه هم دارن لایک میزنن. میاد فقط اینجوری لایک نیکست را میزنید. و بازی تموم شد. روی گزینه کانتینیو میزنید، بعد گزینه لابی و میرید بیرون. گزینه اکانتمون میزنیم. 10 تا لایک به دست آوردیم. یه بار دیگه همین مپو میزنیم. امیدوارم دیگه این سریعتر بره. 20 نفر، وای سریعتر رفت. 20 نفر کامل شده. چقدر کم میشه به جای که زیاد بشه. مردم بیاید استارت کنید این مپو. چرا دوباره زد؟ صبر میکنید تا بیاد. I'm the leader of the pack. دوستان تو کامنت ها بگید که یه چنل تلگرام و یه چنل اینستا هم بسازیم.
اگه خواستید این چنل رو بسازیم حتما توی کامنت ها بگید. مپ داره بالا میاد. کلا این مپ کرافت اینا خوبه. همین دار لایک بعد لایک نکست رو میزنید. بعد تا انگاشونه بزنید سریعتر میشه. نگاه کنید مثل اینجوری. از شورت ویدیو اولمون که خیلی حمایت کردید لطفا از این ویدیو لایک و این ویدیو شورتش حمایت کنید. ما خیلی به حمایتاتون نیاز داریم برای همین جوری زودتون سری میزنید و کلی لایک رو میزنید بجید چون نمیزنه بدید. لایک نکست لایک نکست لایک نکست لایک نکست لایک نکست همین جوری میزنید. اصلا به هیچی توجهی نمی کنید. میزنید تا کلا بازی تموم میشه. 10 ثانیه دیگه تموم میشه. الان تموم شد. فکر کنم تموم شد. بازی تموم شد. کلا 1 دقیقه فکر کنم اصلا 1 دقیقه هم نشد. کانتینیو لابی رو میزنید. الان 11 عدد لایک به دست آوردیم. میاد قسمت اکانت همینجور که میدونید 11 عدد لایک به دست آوردیم. میریم یه بار دیگه این مپ استارت میکنیم. تو رو خدا زودتر این مپ استارت بشه. دوستان اگه میخواد از ویدیوهای تریک و اینا بهتون آموزش بدم حتما توی کامنت ها بنویسید چند تا تریک بهتون آموزش بدم. لایک چرا مپ چرا استارت نمیشه؟ I'm the leader of the pack. I'm the leader of the pack. دوستان اگه خواستید از چند نوع ویدیوهایی که بتونیم مثل دنس رایگان اینجوری بسازیم لطفا توی کامنت ها بگید. من حتما براتون میسازم. مپ وایسیم تا مپ استارت بشه. 29 نفر الان حاضرن. 30 نفر بعد یه نفر باید کامل بیاد. یه نفر باید بیاد. این چرا استارت نمیشه بابا؟ بالا بیا مپ بالا بیا. ای ماشاءالله. همینجوری لایک نکست رو میزنید تا کلی لایک به دست بیارید. زودتون سری میزنید. همه رو لایک میکنید. اگه بقیه هم اینجوری شما رو لایک کنن که خیلی به دست میاد. فکر کنن تا 20 تا هم بره. همینجوری زودتون سری میزنید. اصلا فکرش هم نمی کنید که چی میخواد که فقط لایک میزنید. فقط همینجوری لایک رو بکوبید تا براتون لایک های زیادتری به دست بیاد. اسمشون هم حتما نباید نگاه کنم. از لایک رو میزنید. نکست لایک نکست. بازی هم تموم میشه. همونطور که میبینید ما الان 10 عدد لایک به دست آوردیم. بقیه 14 12 11 10 کلی لایک به دست آوردیم. بقیه هم فکر کنم یکی 14 تا هم به دست آورده بود. بله خلاصه که میتونید از این مپ لایک های خیلی بیشتری به دست بیارید. فکر کنم ما توی این 2-3 دقیقه 20 تا به دست آوردیم بچه ها. خب دوستان مرسی که تا آخر ویدیو پیش من بودید. لطفا قبل از ترک این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستاتون هم بفرستید تا اونا هم از این مپ با خبر بشن و چنل من رو سابسکرایب کنید. ما به حمایت های زیادی احتیاج داریم تا به آرزوهامون برسیم. لطفا از این ویدیو حمایت کنید. خدا حافظ برابرش. مرسی که تا آخر ویدیو پیش من بودید. Let's go.